everybody. سلام به همگی. پریا خواص هستم. I hope you're doing great. امیدوارم که حالتون خوب باشه. به یک لایو دیگه خوش اومدید. میخوام که امروز بهتون یاد بدم کلی چیزای باحال داریم. So I'm waiting for you guys to join us and have another live show. سلام علیکم. سلام. سلام. So what I'm going to tell you today, چیزی که امروز میخوام بهتون بگم با شرایط اقتصادی یه ذره مچ میتونه باشه. So you can make lots of sentences with it. میتونید هزار تا جمله باش بسازید. سلام علیکم. How is everything? How have you been? از دفعه قبل که دیدمتون چطوری؟ خب داشتم آهنگ یعنی پیش پاتون آهنگ جان لجند چیزو گوش میدادم. آهنگ چی اسمش؟ Cause all of me loves all of you. I love that song. و داشتم به تو فکر میکردم و گفتم که Cause all of me loves all of you. خیلی خوب اون آهنگ. اونو میخوام بخونمش. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. Give your heart to me, I give my heart to you. حالا بماند. خب امروز Give your heart to me, then I give my heart to you. قلب تو بده به من امروز. خب قرار بدم یه کلمه خوشگل میخوام بهتون ساختاره قشنگ. یه دونه کلمه نیست، یه دونه اصطلاح قشنگ هم داریم. We have a very useful structure that you cannot find it in dictionary. نمیتونید توی دیکشنری پیداش کنید. دوتون بگم خوبم. مرسی هپی عزیز. I hope you're doing well or good as usual as you say. I'm doing good. Yeah, I'm doing good. فدات بشم من. بریم سراغ کلمه امشب. What we have tonight is this word. Afford. خیلیاتون این کلمه رو شنیدین. Maybe you have actually heard it like thousands and thousands of times, but خیلی وقتا شنیدیش. هزار بار شنیدیش. But maybe you have problem making sentences with it. چون حتی خیلی از همکارا رو من میبینم when it comes to making sentence with this word, they make a mistake. حالا بهتون میگم اون میستیکش چیه. وقتی میاد بحث جمله سازی با این, they make a very big mistake. So what I'm doing here is to teach you not to make that mistake. کاری که اینجا میخوام بکنم اینه که بهتون یاد بدم اون میستیک رو انجام ندید. It's a very useful verb. First of all, بریم سراغ این کلمه. آماده این یا نه؟ اگه آماده این دستا بالا فکر می‌کنم تعداد خوبی هم اد شدین الان دیگه. Let's start, ها. خب هر کی آماده است دستا بالا. So I'm gonna start. دفتر قلم حاضر؟ Alright. Now we're talking. الان داریم حرف میزنیم. این now we're talking خیلی ها میگن یعنی چی؟ خب یعنی چی الان داریم حرف میزنیم؟ داریم حرف میزنیم دیگه. But it's a kind of expression. یک اصطلاحه که وقتی حال میکنی با یه چیزی مثلا خیلی خوشت میاد از یه چیزی میگی آها now you're talking. الان داریم حرف میزنیم. یعنی الان تازه داری با من حرف میزنی. Let's start. همین الان شروع شد. نگران نباشن شروع نکردم. به موقع اومدی. So who's ready? Let's start this session. بریم سراغ کلمه امشب. We have the word afford. Afford. با من تکرار کن. Afford. Afford. ببین تاکیدم روی ف هست. میگم afford. و این گینبیلیه رو ما بهش میگیم stress. ببین یه گینبیلی اینجا گذاشتم. قبل از F so we say afford. Afford is a verb. یک فعله. part of speechش چیه؟ یک فعله. من تبلتم شارژش تموم شده بود. یادم رفته و بزنم به شارژ. So we don't have any picture for this word. چون همه جام شنیدی من به چون اصلا عکسش هم زیاد چیز خاصی نداره. Whatever. ادارم بهونه میارم آقای خوب. ولی شما همون نصف پای پریا رو میری جلو. عکسش رو نگاه میکنی. Whatever. خب we have the word afford which is a verb. یک فعله. به چه معنیه؟ به چه معنیه؟ به این معنیه که to have enough money to buy or pay for something.
یعنی you have enough money. پول کافی داری. پول کافی داشتن برای خریدن چیزی. So to have enough money, پول کافی. To buy or pay for something. یه چیزی داشته باشی پولش، یعنی پول بدی بخریش. So تمام این چیزایی که گفتم خلاصه میشه توی afford. حالا afford بریم سراغ استپ سوم. wordhippo.com بوده سایت. نگاه میکنی یا گوگل دیکشنری. So you just need to type the word afford in Google. توی گوگل اینو میزنی و این کلن این لیست میاد برات. مثلا میگه have the money for something. پول داشتن واسه چیزی. یا have enough. کافی داشتن واسه چیزی. پول کافی. be rich enough for something. یعنی انقدر پول داشته باشی یا چی میگن وضع مالیت خوب باشه که یه چیزی بخری. ها؟ To have enough money or be rich enough for something. خب پس اینجا نگه دار یعنی که پول کافی داشتن برای خریدن چیزی. We call it afford. تماما دانشجوها با این کلمه مشکل دارن. I don't know why. I have no actually idea why when it comes to making a sentence with this word they have problem. I think it's a problematic word. فکر کنم یه ذره داستان داره این کلمه. چون وقتی بحث جمله سازی میاد با این کلمه یه ذره بذاریم بهتون یاد بدم. استپ 4 پول کافی داشتن برای خرید چیزی. یه اقیانوس معنی داره این ولی یه کلمه است. خب حالا نمیدونم به فارسی ما یه دونه کلمه برای این داریم یا نه. But it has like enough money to have enough money to pay for something. پول چیز داشته باشی که اگه معنی فارسی یه کلمه‌ای به ذهنتون اومد بگیم و بگم درسته یا نه. But whatever. So میخوایم جمله بسازیم. اولا که ما اینو بیشتر میاریم با چی میگیم؟ میگیم can or could. can که الان مثلا به فعل تونستنه. can یعنی میگه میتونی که از پس مخارجت بر بیای، میتونی که خرج کنی، میتونی یه چیزی بخری. خب میگه استطاعت مالی داشتن. well done. آفرین گل عزیز. I was looking for that. مایه‌داری، تمکن مالی نه. That's financial statement. something else. اون یه چیز دیگه است. همون استطاعت مالی داشتن. آفرین. I was looking for this word the whole day for God's sake. کل روز داشتم دنبال این کلمه میگشتم. کجا بودی تو؟ استطاعت مالی. دقیقاً. اینجاست. It's on top of my tongue but I couldn't just come out. خب حالا میای با فعل can یا could که گذشته can هست یعنی تونستن به گذشته و can که حالا الانه میاره قاطیش میکنی یه جمله خوشگل میسازی. میگی مثلا can afford something یا could afford something in the past. یعنی استطاعت داری تونستن خریده چیزی یا مثلا دقیقا همین معنی میده. حالا تو جمله بهتون توضیح میدم همچین قش نکنید پشت چیز. can or could afford. حالا اگر فعل میخوای باهاش بیاری مثلا خرید چیزی چه میدونم هر چیزی بعدش باید فعل با تو و ساده بیاد. ing. That's the mistake. That's the mistake. اینجا هیچ وقت ing نمیگیره. نمیگی can afford doing something. We never say that. این مشکل رو همه دارن. اکثرا دارن. نمیگم همه. So what we are going to do now. بذارین جمله بسازیم. مثلا there are lots of sentences. میگم که some people بذار بگیم اینجوری refugees پناهنده ها refugees cannot نمیتونن از پس مخارج بر بیان. cannot afford مثلا نمیتونن پول کافی داشته باشن برای کلاس رفتن یا زبان انگلیسی یاد گرفتن. refugees cannot afford اینو پاک میکنم. refugees ببین cannot اینو منفیش کردم نمیتونن. حالا میگفتیم پوزیتیوش بود دیگه این میشه نگاتیوش. refugees cannot afford مثلا to learn English or to attend یا attend یعنی رفتن. to attend English classes یعنی رفتن به کلاس‌های انگلیسی
یا an English class whatever. So refugees پناهنده ها cannot afford to learn English. نمیتونن چه میدونم هزینه از پس هزینه کلاس بر بیان. نمیتونن پول کلاس بدن. ها؟ They cannot even afford to eat. نمیتونن حتی پول بزنم بنویسم. They can sometimes بعضی اوقات they cannot even حتی even اینجا با اپشنال ها حتی نمیتونن پول غذا بدن. They cannot even afford to eat. حالا let alone حالا بماند چه برسه به مثلا attend English classes. بمیرم الهی من چی شده؟ ها. So refugees cannot afford to learn English. ببین to do something نمیام بگم doing something نمیگم learning. Okay? So or they cannot afford to do something. حالا اینجا من با این یه تیکه گفتم دیگه afford to do something. میخوام afford something هم بگم. میتونی بگی مثلا از پس یک ماشین بر نمیام یا بر میام. اصلا هر چی. من اینجا می نویسم. اینو پاک میکنم. این یه تیکه رو. Wait. جعبه لغات جدید اتفاقا براتون یه دونه دارم خوشگل. حالا واستا. خب. این بود از جمله‌ای که با اون ساختم. من یه دقیقه اینو پایین می نویسم بعدا. حالا یادم میافته میذارم. خب. Can or could afford something. حالا میخوام فقط یه شی بیارم اینجا. مثلا we cannot or we can't afford. از گذشته بیارم که نگید هی چیه. We couldn't afford a car. مثلا last year. سال گذشته ما نمیتونستیم ماشین داشته باشیم. نمیتونستیم خرجه ماشین رو بدیم. Afford a car. So last year سال گذشته last year we couldn't afford a car. ببین پس میگیم afford something یعنی پول کافی برای چیزی داشتن برای یه ماشین. So we couldn't afford a car last year. Or refugees cannot afford to learn English to do something. همینو بخوام بگم میگم to buy a car last year. جفتش یکیه. We couldn't afford to buy a car or we couldn't afford a car. یاد گرفتی؟ دارم میگم دیگه. چقدر بیا. ببین. لایو سیف میکنم. نمیدونم چرا زوم میشه. هر کارشم کردم و نمیواز باید با یکی صحبت کنم درستش کنم. خب. این خیلی ساده است. فقط کافیه بعد از افورد اون چیزی که میخواستی میتونی بخری یا مثلا میخوای استطاعتش رو داری و بذاری یا استطاعتش رو نداری با نگاتیو بیاری کن و کودو. اینجا هم کافیه فعل بذاری. همونو بیار یه فعل بچسبونی کفش. خب ولی ing نمیگیره. It never gets ing. نمیتونی بگی buying a car. Afford buying. No. Afford to buy. Afford to do something. Well done. حالا اینو داشته باش. یه دونه اصطلاح خیلی قشنگ داریم. مثلا میگیم از پس مخارج اولیه زندگی برآمدن یا مخارج اول زندگی رو اولیه چیز پایه زندگی رو داشتن. میگیم چی؟ خیلی اینو دوستش دارم. Make ends meet. Make ends meet 3 کلمه است. Make ends meet. Make ends meet یعنی یک پول خیلی کفی رو داشته باشی، یعنی ته پاورتی، که یعنی ته فقر، که مثلا بتونی فقط چه میدونم از گشنگی نمیری. So we call it make ends meet. خب یعنی خرج و مخارج خیلی کمی که یعنی مثلا دیگه همین. میگه که some people بعضی از مردم متاسفانه unfortunately some people cannot. تصویر الان میگی شطرنجیه، واقعا شطرنجیه. دقیقا بخور و نمیر میشه. آفرین. خب تصویر اوکیه؟ سعی میکنم بزرگ بنویسم که ببینید. Some people
Some people cannot even make ends meet. Let alone buying a house or buying a house مثلا. بعضی از مردم some people cannot even make ends meet. حتی از پس مخارج اولیه زندگیشون هم بر نمیان. ها مرسی که گفتی. راست میگی. خیلی داره عذابم میده. گرمه. خب. Wait. Some people cannot even make ends meet. حتی نمیتونن از پس مخارجشون بر بیان. Let alone buying a house. چه برسه به مثلا خونه خریدن. چه برسه به هر چیز دیگه. Let alone یعنی چه برسه به. Let alone. حالا نوبت شماست. جمله خوشگلی میشه ساخت با اینا. I can't afford to buy a new house this year. نمیتونم یعنی امسال خونه جدید بخرم. یعنی در توانم نیست. توان مالیشو استطاعتشو ندارم. I couldn't afford to rent a house on my own. نمیتونستم پول نداشتم که یه خونه برای خودم اجاره کنم. Let alone نگاه let L-E-T let alone یعنی چه بماند چه برسه به. I can't afford cost of fancy houses let alone buying a car. آفرین. مثلا چی شده؟ I can't afford to rent your car forever. نمیتونم مثلا پول کافی ندارم که ماشین تو مثلا بگیرم. Refugees can't afford make ends. میتونی بگی. ولی بیشتر مثلا make ends رو بیا تنها بگو. Can't afford make ends. You can say but So I can afford to buy a car. To buy Yasin, to buy a car. I can afford to buy a car. Nobody وقتی nobody میاری ببین چه چیز خوبی گفت شان عزیز S-E-A-N. Nobody وقتی میاری نمیاری بگی nobody can't. میگی nobody can. پازیتیو میاری canو. یعنی هیچکی نمیتونه. Nobody can afford to drop me off at this station. Okay. I cannot afford my sons. نمیتونم از پس مخارج پسرام بر بیام. I can't afford to work for 12 hours. آقا یه دقیقه واسطین. واسه کسایی که تازه اد شدین من براتون یه توضیحی بدم. کلمه ما کلمه afford هست. afford هم به معنی to have enough money یعنی پول کافی داشته باشی. خب پول کافی برای خرید چیزی داشته باشی. To have enough money to buy or pay for something. یعنی چی؟ Be rich enough for something. خب ما این ساختار استفاده میکنیم. Can, could, afford something. Can, could, afford to do something. هیچ وقت هم ing نمیاد. خب حالا میگیم مثلا We couldn't afford a car last year. سال پیش نمیتونستیم یه ماشین afford کنیم بخریم. از پسش بر بیاییم. But this year is better. Like we can afford a car. مثلا she couldn't afford to buy a suitable present for her little sister. I can't afford to have a palace this year. Really. Make ends meet. I couldn't read. Come on, it went up. It took more time than I could afford. آفرین. یعنی بیشتر زمانی یعنی گرفت که یعنی بیشتر از اون چیزی که من میتونستم براش بذارم وقت بذارم. We cannot afford to buy for expensive things. Very good. He could not afford to celebrate their wedding. They could not actually. Okay, you can say I cannot afford to buy a house. Okay. کدوم make ends meet رو گذشته بیاری made ends meet. چرا که نه؟ ولی میتونی با can بیاریش و could بگی. چرا که نه؟ اینجوری هم میگی. مثلا میتونی بگی که I couldn't make ends meet.
I couldn't even make ends meet. But this year it's better. Like, yeah. I cannot boil water, let alone preparing a meal. عزیز دلم let alone الان نگفتم ولی خب خوبه که جمله با let alone هم میسازی. let alone. آخیش این از درس الان و امروز بود. I can't afford to buy a guitar. Okay. جان پریا عزیزم. اسم چی بود؟ مهتاب. من زیاد نمیام جلو دوربین که فوکس نکنم. من با بعدا اینو درستش کنم. The important problem is that the poor people don't have enough money to afford the food. دقیقاً. Poor people could not afford to buy food مثلا. You're welcome. دورت بگردم. انرژی تو باعث میشه با زودتر دورت بگردم من الهی. قربونت برم. ممنونم. استعداد ورزشی یه دونه ورزش باشگاه گفتم. حالا بازم میگم چشم. I can't afford to. ببین این سینونیماش. To have money, have the money for something, have enough for, be rich enough for. اینا میشه معنیاش سینونیماش. We could afford Pride car last year. We couldn't afford Pride last year, let alone this year. چه برسه به امسال. How can you afford to eat out every night? آفرین. سوال خوبی کردی. خوب نیست. Don't eat out a lot. قربونت برم من. حمید. لطف داری. I can afford to go to the dentist. Dentistry نمیگیم. Dentistry میشه دندون پزشکی. منتها به فارسیش مثل دندون پزشکیه ولی ما میگیم dentist. To go to the dentist. خب عشقای دل من دورتون بگردم. امروز بهتون اینو یاد دادم. Make ends meet و afford که در واقع در مورد پول داشتیم حرف میزنیم که بعض مخارج یعنی زندگی تو بتونی به انجام یعنی چی میگه این؟ فازه چیه؟ afford یعنی از پس مخارج برآمدن استطاعت مالی داشتن. make ends meet هم یعنی یک کف وضعیت وحشتناک که بتونی مثلا یه چیزی بخری مثلا پنیر بگذرونی. دقیقا من دیگه برم. یه دونه دیگه هم آهنگ داره چیز ادشیرن هم خیلی دوست دارم من. هی میگن ادشیرن بخون من میگم خدا ادشیرن چی بس دیگه درس خسته شدیم. اصلا ادشیرن به من میاد آخه نجونم. خب عشقای دل من دورتون بگردم. خیلی دوستتون دارم. You have a question. What is your question? قشنگم. Just ask your question. I'm here to answer. این باید چشم عقاب داشته باشم از اینجا ببینم. مثلا بردارم برم بشینم. چرا اینجا واسطادی؟ مثلا بشین شما. حرف حسابتون بگو ببینم. خب ساعت کلاس که ساعت بهتون اعلام میکنم معمولا یا از طریق استوری توی چیز استوری میگم یا اینکه میام چیز میکنم دیگه. خواهش میکنم. تشکر از خودتون. ممنون که بودین و نگاه کردین. آره سیکرت باکس چی شد؟ سیکرت باکس هم make ends meet بود دیگه. سیکرت باکس نداشتیم ما اینجا. میگه آلمانی میخوای درس بدی یا فرانسه؟ بذار من تعطیل شم. چشم براتون میرم کلاس بهتون درس و اصلا با هم یاد میگیریم. ها چطوره؟ یکی میگه موهاتو ببر یکی میگه موهاتو باز کن کشتین منو. آره دیگه بس من الان خیسه هنوز موها. ببین این فوکس گوشی من باید درستش کنم. دوربینه خیلی داره اذیتم میکنه. تخته رو پاک کن. چشم. هشتگ هم گذاشت. خب زمانها رو هم حتما کامل میکنم. 0 تا 100 رو هم حتما دارم کامل میکنم. منم دوستتون دارم. میخوام که براتون یه کاری کنم. واستا میخواین نینیمو ببینین؟
من یه پیشی دارم الان کوچولو، ولی خب الان فکر کنم خوابه. از 3 تان فکر کن بیچاره شدم. من در رو بستم نیان تو. اگه شیطوری نکنیم بهتون نشون بدم. بس ببینم کجان. صبر کنین. ای خدا شما که اونجا خوابید. بذار نشونتون بدمشون. یه دقیقه باستیم. اینا صبر کنین. یه دقیقه باستیم. اینا هاشن. سلام. نگاه کن تو رو خدا چجوری خوابیدن. اوه یکی اومد بیرون دیدین. 3 تا قند. آره. آخ آخ. ای خدا تو هم گربه داری؟ ببینشون خواب بودن ها. آره. اوکی. خب دیگه من کم کم میرم، بعد دوباره با هم حرف میزنیم. So if you wanna learn, join and enjoy. Goodbye.